امشب در 24 رویارویی نیروهای آمریکا و بریتانیا با حوثی‌ها در دریای سرخ. آنتونی بلینکن میگه جمهوری اسلامی به حملات حوثی‌ها کمک میکنه و باید به حمایت از این گروه پایان بده. پیشنهاد دوحه به حماس و اسرائیل برای پایان آتش‌بس. قطر میگه در قبال خروج رهبران حماس از غزه گروگان‌های اسرائیلی آزاد بشن. اومد پایین. خداش دار میاد پایین. برو کنار. اصابت دست کم یک موشک به محوطه پتروشیمی نگین اوکراین. فرماندار چابهار گفته دود دیده شده در آسمان ناشی از رزمایش سپاه پاسدارانه. تولید پهپاد شاهد 107 توسط ایران برای استفاده روسیه در جنگ اوکراین. اسکای نیوز میگه مسکو قراره به زودی از تهران موشک بالستیک هم دریافت کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش گروه‌های شبه نظامی در عراق از حمله پهپادی به یک پایگاه آمریکایی در نزدیکی فرودگاه اربیل خبر دادند. این حمله فقط ساعتی بعد از اون صورت گرفته که مقاومت اسلامی عراق گفت یک پایگاه نیروهای آمریکایی در میدان گازی کونیکو در شرق سوریه رو هم هدف حملات راکتی قرار داده. طبیعتاً این خبر رو رصد می‌کنیم و اگر جزئیات بیشتری بیاد شما رو در جریان می‌ذاریم. در خبری دیگر حوثی‌های یمن ساعتی پیش از حمله به یک کشتی آمریکایی در دریای سرخ با موشک و پهپاد خبر دادند. وزیر خارجه آمریکا در میانه سفرش به منطقه گفته ایران با ارائه فناوری، تجهیزات و به اشتراک گذاشتن اطلاعات به حوثی‌ها برای این حملات کمک میکنه و با اونها همدسته. آقای بلینکن گفته آمریکا بارها تلاش کرده تا برای ایران روشن کنه که حمایتش از حوثی‌ها رو متوقف کنه. همه چیزی که میتوانم به شما بگویم این است که ما و بسیاری از کشورهای دیگر به وضوح اعلام کرده ایم که اقدامات حوثی‌ها برایشان پیامدهای خواهد داشت. ما و همینطور کشورهای دیگر بارها تلاش کرده ایم به ایران هم واضح بسازیم که حمایتش از حوثی‌ها از جمله برای اقدامات اخیر این گروه باید متوقف شود. تشدید منازعه به نفع آنها نیست و ما تنها کسانی نیستیم که این پیام را به ایران فرستاده ایم. پیشتر ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا هم اعلام کرد نیروهای این کشور و بریتانیا 18 پهپاد، 2 موشک کروز ضد کشتی و 1 موشک بالستیک ضد کشتی حوثی‌های یمن را در دریای سرخ رهگیری و سرنگون کردند. این پرتابه‌ها به سوی خطوط کشتیرانی بین‌المللی در جنوب دریای سرخ شلیک شده بودند. شبکه خبری CNN این حمله رو یکی از بزرگترین عملیات حوثی‌های یمن از زمان آغاز مناقشه کنونی خاورمیانه توصیف کرده و سنتکام هم این حملات رو پیچیده خونده. در همین حال شورای امنیت سازمان ملل قرار دقایق دیگه در مورد پیشنویس قطعنامه ارائه شده توسط آمریکا رأی‌گیری کنه. قطعنامه‌ای که حملات حوثی‌ها به کشتی‌ها رو در دریای سرخ محکوم می‌کنه و از اونها می‌خواد فوراً این حملات رو متوقف کنند. پیشنویس قطعنامه همچنین ارائه تسلیحات و موارد مرتبط از هر نوع برای حوثی‌ها رو محکوم می‌کنه. همکارانم مریم رحمتی از سازمان ملل در نیویورک و مرضیه حسینی از وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی با ما هستند. با مریم شروع می‌کنم. چه انتظار داریم که گفته بشه در جلسه شورای امنیت؟ فرداد، پیشنویس قطعنامه پیشنهادی ایالات متحده آمریکا و ژاپن تا دقایقی دیگر در شورای امنیت سازمان ملل به رأی گذاشته میشه و در صورت تصویب این قطعنامه نگرانی شدید جامعه جهانی به حملات حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی ایران در دریای سرخ رو نشون خواهد داد و پیام واضحی رو به حوثی‌ها و دولت جمهوری اسلامی ایران خواهد فرستاد. این قطعنامه خواستار محکومیت حملات حوثی‌ها به کشتی‌های تجاری در دریای سرخ شده و از حوثی‌ها می‌خواد که هرچه زودتر حملات خودشون رو متوقف بکنن. این قطعنامه همچنین خواستار آزادی خدمه کشتی گالاکسی لیدر شده که مدتی قبل توسط گروه حوثی‌ها توقیف شده بود و خدمش هم به گروگان گرفته شده بودند و قطعنامه می‌خواد که خویشتن‌داری بکنن طرف‌ها برای جلوگیری از تشدید تنش‌ها در دریای
سرخ و همچنین گسترش جنگ در منطقه و همچنین این قطعنامه خواستار رعایت حقوق و آزادی‌های کشتیرانی در دریای سرخ شده مطابق با قوانین بین‌المللی و همچنین تاکید میکنه که باید حوثی‌ها هر چه زودتر این حملات را همونطور که گفتم متوقف کنه. با اینکه اعضای شورای امنیت فرداد بر سر تهدیدها و نگرانی‌های حملات حوثی‌ها در دریای سرخ با هم اتفاق نظر دارند، ولی به گفته منابع مذاکرات بر روی این پیشنویس قطعنامه پیچیدگی‌هایی هم داشته، مخصوصاً از سوی روسیه و چین که متحدان اصلی جمهوری اسلامی هستند و یکی از موضوعات اصلی که روسیه باش مخالفت کرده درج نام جمهوری اسلامی ایران در این قطعنامه بوده که مربوط می‌شده به منشأ سلاح‌هایی که در اختیار حوثی‌ها قرار می‌گیره. ایالات متحده آمریکا مایله که مسئولیت ایران رو در تامین تسلیحاتی به حوثی‌ها در این قطعنامه که مربوط به قطعنامه 2216 هم میشه درج بکنه در این قطعنامه، ولی این یک خط قرمز هست برای روسیه به عنوان متحد اصلی جمهوری اسلامی ایران در شورای امنیت و همچنین در سطح جامعه بین‌المللی و به نظر میرسه که ایالات متحده آمریکا در این موضوع عقب نشینی کرده و نامی از جمهوری اسلامی برده نشده، ولی تاکید شده به اینکه کشورهای عضو جامعه جهانی، کشورهای عضو سازمان ملل نباید هیچ نوع تسلیحاتی در اختیار حوثی‌ها قرار بدن طبق قطعنامه 2216 شورای امنیت که تحریم کرده رسوندن هر گونه تسلیحاتی رو به حوثی‌ها. در هفته گذشته هم فرداد ما یک جلسه داشتیم، جلسه اضطراری در شورای امنیت سازمان ملل که اینجا ما پوشش دادیم که نماینده آمریکا در این جلسه که در مورد حملات حوثی‌ها در دریای سرخ بود خیلی به شدت جمهوری اسلامی رو کوبید و گفت که حوثی‌ها رو در دهه گذشته به شدت کمک تسلیحاتی کرده و همچنین گفت که باید اعتراف بکنه که ایالات متحده آمریکا اطلاعاتی رو در اختیار داره که نشون میده که جمهوری اسلامی ایران کمک کرده حوثی‌ها رو از لحاظ اطلاعاتی تا بتونه این حملات رو در دریای سرخ انجام بده. به هر حال باید منتظر باشیم تا دقایق دیگه ببینیم این قطعنامه به تصویب خواهد رسید یا خیر. مرزی خود وزیر خارجه آمریکا که به منطقه رفته حرف از این میزنه که حوثی‌ها چه از نظر اطلاعاتی، چه از نظر تسلیحاتی، چه از نظر فناوری دارن از جمهوری اسلامی تزریق میشن و گفته که بارها به اشکال مختلف به تهران پیام دادن که باید متوقف بکنن حمایتاشون از حوثی‌ها، ولی به نظر نمیاد که چنین اتفاقی تا حالا صورت گرفته باشه. نه تنها صورت نگرفته بلکه الان می‌بینیم یکی از شدیدترین رویارویی‌ها از زمان شروع درگیری‌ها در غزه بین حوثی‌ها و نیروهای آمریکایی و بریتانیایی در دریای سرخ صورت گرفته. همینطور هست. با این حال مقامات آمریکایی چه آنتونی بلینکن، چه جان کربی و حتی چه وزیر دفاع بریتانیا در بیانیه‌ای که در طول 24 ساعت گذشته منتشر کردن تاکید کردن ایران پشت این حملات هست. آنتونی بلینکن به طور مشخص تایید کرد که بدون حمایت تسلیحاتی، اطلاعاتی و فناوری جمهوری اسلامی ایران اساساً چنین حملاتی توسط حوثی‌ها اصلاً ممکن نیست. بلینکن تاکید کرد که ما به ایران هشدار دادیم که تداوم این تنش‌ها در منطقه برای هیچ کس منفعتی نداره و تاکید کرد که این بزرگترین حمله بوده که در طول بیش از 3 ماه گذشته توسط حوثی‌ها در دریای سرخ صورت گرفته. بلینکن تاکید کرد که آمریکا در کنار شرکای منطقه‌ای و جهانی بیش از 20 کشور، تعداد کشورهایی بود که بلینکن به اون اضافه کرد، گفته شده که مشخصاً در ائتلافی با حدود بیش از 20 کشور جهان قرار هست تامین امنیت رو در دریای سرخ انجام بدن و تداوم ترانزیت کشتی‌ها رو در این منطقه ممکن کنن. به طور مشخص اگر در خصوص این حمله اگه بپردازیم به گزارش سنتکام گفته میشه 18 فروند پهپاد، 2 موشک کروز و 1 موشک بالستیک توسط نیروهای مورد حمایت جمهوری اسلامی ایران صورت گرفته. گفته شده که تمامی این حملات توسط 5 ناو مستقر در منطقه به شمول ناو آیزنهاور آمریکایی و 1 ناو بریتانیایی سرنگون شده. به گزارشی که توسط BBC منتشر شده گفته میشه که برای سرنگون کردن تنها 7 تا از این پهپادها
دولت آمریکا از موشک‌های با ارزش بالغ بر بیش از $1 میلیون برای هر موشک استفاده کرده، مسئله که یک بار دیگه هزینه بالای این تقابل نظامی رو برای آمریکا در صدر رسانه‌های آمریکا و اینجا در وزارت امور خارجه آمریکا قرار داده. مشخصاً گفته شده که تا به حال آنچه که حوثی‌ها در این حملات روایت می‌کردن، گفته بودن حملات رو تنها به کشتی‌های صورت میدن که کشتی‌های مرتبط با اسرائیل هست، اما این به نظر میرسه اولین بار هست که به صراحت اعلام کردن که یک کشتی آمریکایی رو مورد هدف قرار دادن. در بیانیه‌ای که فرمانده حوثی‌ها منتشر کرد تاکید کرده این حملاتی که شامگاه گذشته صورت گرفته پاسخی هست به حملاتی که 10 روز پیش توسط ناوهای آمریکایی در منطقه منجر به سرنگون کردن 3 قایق مرتبط با حوثی‌ها بوده. همچنین تاکید کرد به طور مشخص وزیر دفاع بریتانیا که ما یقین داریم این حملات توسط جمهوری اسلامی ایران صورت گرفته، مسئله‌ای که بخش زیادی که همونطور که گفتم از صحبت‌های آنتونی بلینکن رو که در حال حاضر احتمالاً در آخرین روزهای سفر خودش به منطقه و در بحرین بود رو متأثر کرد. ممنونم از هر دوی شما، مرضیه حسینی از وزارت خارجه آمریکا و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. سخنگوی شبه نظامیان حوثی یمن گفته اونها به یک کشتی آمریکایی که از اسرائیل حمایت می‌کرده حمله کردند. به گفته یحیی سری تا زمانی که آنچه او تجاوز علیه نوار غزه یا محاصره‌اش خونده تمام نشه، حوثی‌ها این حملات را متوقف نمی‌کنند. نیروهای دریایی و هوایی یمن در یک عملیات نظامی مشترک با تعداد زیادی موشک بالستیک و هواپیماهای بدون سرنشین یک کشتی آمریکایی که در حمایت از رژیم صهیونیستی در حرکت بود را هدف قرار دادند. این عملیات در پاسخ اولیه به حمله خائنانه‌ای علیه نیروهای دریایی ما بود که توسط نیروهای دریایی دشمن آمریکا در روز یکشنبه انجام شد. نیروهای مسلح یمن کماکان مانع حرکت کشتی‌های اسرائیلی یا کسانی خواهند بود که به بنادر فلسطین اشغالی می‌روند در دریای عرب و دریای سرخ تا زمانی که تجاوز متوقف شود و محاصره برادران ما در نوار غزه به پایان برسد. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک اینجا در استودیو با ماست. خانم برادوس، شگفت‌آور اینطور نیست چه دلگرمی یا پشتگرمی دارن حوثی‌ها که این چنان بی‌محابا اقداماتشون رو نه تنها ادامه میدن بلکه افزایش میدن؟ یعنی رویارویی که امروز دیدیم در دریای سرخ، خیلی ها حرف از این میزنن که بزرگترین هست از زمان شروع جنگ. بزرگترین هست و دلگرمیشون اینه که واقعا در کاخ سفید ضعف دولت بایدن رو میبینن در جوابی که دولت بایدن داره به این حملات داره نشون میده که واقعا دست حوثی‌ها رو بازتر هم میکنه که حمله بیشتری هم انجام بدن. خب وقتی که آخرین خبرهایی رو که دیروز چک میکردن در مورد مقامات حوثی، وقتی که رهبرشون محمد علی الحوثی در مورد این صحبت میکرد که اون 10 تا از نیروهایی که کشته شدن رو از آمریکا میخواد اون مارین یا اون نیروی دریایی که این 10 تا نفر رو کشته تسلیم حوثی‌ها کنن، یعنی در این حد دارن جلو میرن و این برمیگرده به همون اینجا هم در مورد صحبت کردم قبلا که حوثی‌ها این رو به عنوان یکی از کارت‌های استفاده میکنن که محبوبیت خودشون داخل یمن بیشتر کنن، که اون مراسم با شکوه و با اون جمعیت زیادی که ما دیدیم در صنعای برای حمایت از حوثی‌ها نشون داد که بله به اون هدف رسیدن. ولی الان چیزی که داریم میبینیم نشون میده که وقتی آمریکا نگاه میکنه میخواد چه تصمیمی بگیره بایدن، وقتی که لوین آستین که الان وقتی که باید همه مقامات آمریکایی در دور اون میز تصمیم گیری نظامی باشن، در بیمارستان در آی سی یو به سر میبره یک هفته و بایدن خبر نداره چه خبره. یعنی اینجا نشون میده چقدر ضعیف عمل میکنه این دولت که بخواد جواب حوثی‌ها رو بدن. خب حوثی هم که میدونیم دستور یا کمکی که از جمهوری اسلامی میگیرن بر حسب همون عکس العملی که آمریکا نشون میده دارن عمل میکنن. در دوره اوباما 2016 وقتی که حمله کردن، حالا حوثی‌ها گفتن ما حمله نکردیم، ولی اوباما جواب داد با اینکه حوثی‌ها گفتن این کار ما نبوده. ولی الان داریم میخونیم و داریم حملات رو میبینیم که تشدید داره میشه، واقعا جای تعجب داره و هیچ جوابی وجود نداره که بگیم خب آمریکا میخواد چیکار کنه، چون که تمام سعیش این که میگه من میخوام تنش رو پایین بیارم. ولی همین تنشی که میخواد پایین بیاره، دقت کنی هر یک از این کشورها، من داشتم چک میکردم، مثلا هند داره نیروهای خودش رو میفرسته، بریتانیا نیروهای خودش رو میفرسته و هر یک از این که مثلا آسیا، کشورهای آسیایی که ضرر بیشتری اقتصادی به اونها میرسه، میگن ما نیروهای
نیروهای نظامی خودمون رو میفرستیم که از منافع اقتصادی خودمون از کشتیامون حفاظت کنن. بعداً اون ریزولوشن یا اون ریزولوشن که UN الان دنبالشه که تصویب بشه، اینجا یک مشکلی هم وجود داره. اگه هر یک از این کشورها مستقل از اون کولیشن یا ائتلافی که آمریکا درست کرده بخواد جواب این تهدیدها رو بده، اینجا به نظر من یه دونه سردرگمی هم درست خواهد شد که هیچ تنش رو بدون اینکه بخوان کنترل کنن، تنش اینجا بالا خواهد رفت. یعنی اینجا باز هم مسئولیت میفته که واقعا اون کولیشن ائتلافی که تشکیل داده آمریکا چه عملکردی میتونه داشته باشه، که این هم نشون میده همون ضعفی که از روز اول در مورد صحبت کردیم، ائتلاف تشکیل شد ولی ضعیف تشکیل شد، چون که نشون نداد که آپشن ها یا چند تا مورد هایی که آمریکا میتونه انجام بده که حفاظت کنه از این منطقه دریایی مهم جهانی، اینجا نشون داد که اون ضعف رو داره. حالا بماند که مثلا الان چیزی که حوثی ها دارن انجام میدن، در بعضی از مقاطع میخوان که امارات رو هم وارد این بازی کنن، که میگن خب بعضی از کشتی‌هایی که وصل نیستن به اسرائیل و مورد حمله قرار گرفتن کار ما نبوده، کار گروهی از میلیشیایی بودن که از طرف امارات حمایت میشن. یا در داخل خود یمن دارن سعی میکنن نیروهای مخالف خودشون رو، دولت رسمی یمن رو مورد حمله قرار بدن که 2 نفر از نیروهاشون رو کشتن. یعنی هم داره از نظر خارجی استفاده میکنه، هم نظر داخلی استفاده میکنه. ولی چیزی که در سطح جهانی داریم میبینیم ضعف دولت بایدن در جواب دادن و متوقف کردن حملات هست. این دیگه اختلاف و درگیری بین حماس و اسرائیل نیستش که یک موضوع منطقه‌ای باشه، پای همه درگیره دیگه. یعنی یکی از شاهراه‌های اصلی کشتیرانی تجاری دنیا الان وضعیت حمل و نقل درش مختل شده. به این قطعنامه یا به قول شما رزولوشن که اشاره کردید، حدس می‌زنم حدود 20 دقیقه دیگه در شورای امنیت به رأی گذاشته بشه. با توجه به اینکه بحث کشتیرانی تجاری هست، خب شاید بشه حدس زد احتمالاً مثلا روسیه و چین هم ازش حمایت بکنن، ولی اگر بکنن و وتو نکنن و تصویب بشه، چه اهرامی اون موقع در دست شورای امنیت، در دست جامعه جهانی وجود داره برای اقدام بیشتر مقابل حوثی‌ها؟ خیلی چیزی که شنیده بودم تا قبل اینکه اینجا، اینکه روسیه مخالفت میکنه، چون که روسیه میگه اون ربط داره به موضوع غزه و جنگ غزه، بعد هر دو تا رو در یک موضوع دید، نمیشه بدون موضوع غزه در مورد حوثی‌ها صحبت کرد. برای همین باید جالبیش اینه که کریدور خیلی مهمی واسه روس‌ها هم نیست اتفاقا در دقیقاً برای همین هم هست هنوز منتظریم که روسیه رأی خواهد داد یا نه. ولی چیزی که در این قطعنامه مهمه، اصلا اسم از ایران نبرده و اون منبعی که داره حوثی‌ها رو تامین میکنه از نظر پهپادها و موشک‌ها خب ایرانه، ولی در مورد این صحبت نکرده یا برای همین مشکل داره. ولی چیزی که داریم برای در زبانش ظاهرا اشاره کردن در پیش‌نویسش که هر گونه حمایتی از حوثی‌ها، کشورهایی که حمایت میکنن. ولی چیزی که مهمه، ما در مورد یک گروهی صحبت میکنیم که یک نه گروه رسمی، نه یک کشور، نه اصلا اعتقادی به قانون بین الملل داره، نه براش مهمه تجارت بین المللی. حتی در مورد همون استیتمنت یا بیانیه که دولت بایدن هم داده بود در مورد اینکه ما داریم اخطار میدیم، وارنینگی که به حوثی‌ها دادن، برام جالب بود. خود شما دارید اخطار به کی میدید؟ شما دارید اخطار به یک گروهی میدید که اصلا موضوعش اینه که یک گروه میلیشیاییه. یعنی شما به یک دولت رسمی نمیتونید بگید مثلا من بهت اخطار میدم که این حرکت رو نکن. برای همین الان موضوعی که آمریکا گرفته، حتی این کشورها اگه این قطعنامه تصویب هم بشه، در حالت بیشتر دفاعی هستن، یعنی هیچ حالت حمله‌ای که بخوان انجام بدن رو انجام نمیدن. و ترسی هم که وجود داره و جمهوری اسلامی به نظر من اینجا کارت حوثی‌ها برنده است تو استفاده کردن، برخلاف شبه نظامی داخل ایران و سوریه و پایگاه‌هاشون، حوثی‌ها دارن تأثیر بیشتری رو میذارن که فشار میارن، چند نظر اقتصادی، چند نظر سیاسی. چون که همین بحثی که در مورد روسیه دارن میگن باعث میشه خب کشورها فشار بیارن به آمریکا، بگن خب جنگ غزه باید متوقف شه، چون که اینجا ضررش رو داریم میبینیم، چیزی که هم هند ضررمند شده میدونیم. خب حالا بماند در مورد این بحث نکردیم و نشد وقت که در مورد صحبت کنیم، این که حتی موضوع غلات هم، گرسنگی جهانی هم که بعد اوکراین موضوع بحث بود، این هم مطرح میشه، چون که برنجی که از هند وارد بازارهای جهانی میشه، مثلا کشورهای آسیایی وارد بازارهای جهانی میشن، از طریق همین مسیر دریایی داره وارد میشه. اگه این مسیر دریایی قطع بشه، اینجا موضوع غذایی جهان، گرسنگی جهان هم یک موضوع دیگری است. برای همین این موضوعات رو که خیلی پیچیده است به هم نگاه میکنیم، میبینیم که واقعا حوثی‌ها دارن اون کارت جمهوری اسلامی رو که حوثی هستن خیلی بهتر از تمام کارتایی که حتی از حزب الله، این کار داره فشار رو بر آمریکا بیشتر میکنه. ولی باید دید آیا شروع جنگ یا زدن اهداف حوثی‌ها در داخل یمن کمک میکنه؟ به نظر من زیاد کمک نمیکنه، که هیچ باعث میشه که یک آمریکا درگیر یک جنگ دیگری شاید اونجا بشه که عاقبت آنچنان خوبی رو نخواهد داشت. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی در دانشگاه ویرجینیا تک.
اما اینجا در واشنگتن دی سی گروهی موسوم به مهسا آرمی یا ارتش مهسا مقابل سنای آمریکا تظاهراتی رو ترتیب دادن. این گروه چند روزیه که برای فشار آوردن به دفتر سناتور کاردین برای به رأی گذاشتن قانون مهسا در سنای آمریکا تلاش میکنن. گروه مهسا آرمی مدعی‌اند دفتر سناتور کاردین در نامه به اونها اطلاع داده که قصد نداره قانون مهسا رو در کمیته روابط خارجی به رأی بذاره. آرش علایی از مقابل ساختمان سنای آمریکا با ماست. آرش، میدونم کنگره روز بسیار شلوغی رو پشت سر میذاره. جلسه بررسی استیضاح وزیر امنیت میهنی هست، جلسه محکومیت پسر رئیس جمهوری هانتر بایدن است که ناگهانی هم خودش ظاهر شده در وسط این جلسه. حالا تظاهرات برای فرستادن مهسا اکت هم به صحنه علنی به اینها اضافه شده. درسته و به این لیست باید اضافه کنید بودجه کشور که هنوز به تصویب نرسیده است، مشکلاتی که هنوز کاخ سفید دارد برای تصویب بودجه اضطراری اسرائیل، اوکراین، تایوان، مرزهای جنوبی، دعوای سخت بین جمهوری‌خواهان و دموکرات‌ها بر سر استیضاح احتمالی رئیس جمهوری آمریکا و الان هم داستان قانون مهسا اکت. یک بک‌گراندی اگه بخوایم بدیم راجع به این قانون، پارسال در مجلس نمایندگان آمریکا تصویب شد. نماینده اوهایو آقای جیم بانکس برده بودش به صحنه علنی مجلس. چند ماه هست که از تصویب این در واقع قانون میگذرد، قانونی که به موجب اون بیت رهبر جمهوری اسلامی، مقامات ارشد جمهوری اسلامی تحت تحریم‌های ایالات متحده قرار میگیرند و این چیزی است که هم دموکرات‌ها ازش حمایت میکنن هم جمهوری خواهان. به هر جهت به خاطر همین بلبشویی که شما اشاره کردید بهش که در کنگره وجود دارد، الان تقریبا 3-4 ماه گذشته است از تصویب قانون مهسا در مجلس نمایندگان و حالا اومده است در سنای آمریکا. پشت دری قرار گرفته است که به نظر میاد اولویت‌های بسیار مهمتری قبل از اون وجود داره. من با دفتر سناتور بن کاردین هم صحبت کردم. ایرانی‌هایی که اینجا هستند و اینجا می‌بینید اومدن برای تظاهرات، بعضیشون از ایالت‌های خیلی دور اومدن، از کالیفرنیا اومدن، از تگزاس اومدن، بعضیشون اصلا ایرانی نیستن، فارسی صحبت نمی‌کنن ولی فعال بودن. در طول 1 سال گذشته با قانونگذاران آمریکایی صحبت کردن پشت سر هم برای اینکه این قانون رو به تصویب برسونن. این گروه به من گفتن که با دفتر سناتور کاردین صحبت کردن، ایمیلش هم به من نشون دادن که در اون ایمیل دفتر سناتور بن کاردین میگوید فعلا این قانون رو نمیخواد ببرد به صحنه علنی مجلس. دوستان اینجا میگفتن که الان میخوان فشار بیارن به دفتر سناتور بن کاردین برای اینکه هرچی زودتر این کار رو انجام بدن. من وقتی از دفتر آقای بن کاردین پرسیدم که چرا مهسا اکت رو به صحنه علنی سنا نمیبرد، اشاره کردن الان به مشکلات و اولویت‌های دیگری که ایالات متحده باهاش روبروست، از جمله همین داستان جنگ غزه، جنگ در اوکراین هست، مسئله مرزهای جنوبی است و به نوعی در واقع گفتند این کار رو خواهند کرد ولی نه الان. وقتی با برگزار کنندگان این تظاهرات راجع به این مسئله صحبت کردم، اونها اشاره کردن به درستی فرداد، به درستی اشاره کردن، گفتن مردم ایران توقع ندارن که ایالات متحده آمریکا کمک نظامی بکنه مثل اون چیزی که به اسرائیل و اوکراین انجام بده یا بخواد پول خرج مردم ایران بکنن، بلکه توقع دارن الان حمایت حداکثری نشون بدن از مردم ایران، مخصوصا زنان ایرانی که در این خیزش انقلابی مدت هاست پیگیر حقوق خودشون هستن و بنابراین گفتن این بهانه‌ای که دفتر سناتور کاردین میآورد برای این مسئله برای این افراد کافی نیست. میگویند ایران اسرائیل و اوکراین نیست و تقاضای پول ندارد و این قطعنامه هم هیچ چیز خاص و پیچیده‌ای ندارد که هیچ کدوم از دو حزب باش مخالف باشد. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما مقابل ساختمان سنای آمریکا همینجا در واشنگتن دی سی. ویدیوهای منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی حاکی از اصابت دست کم 1 موشک به پتروشیمی چابهاره. به گزارش شاهدان عینی موشک به داخل محوطه پتروشیمی برخورد کرده و 2 موشک هم قبل از اصابت در هوا منفجر شده و 1 موشک دیگه هم به بیرون محوطه اصابت کرده. فرماندار چابهار در واکنش به این اتفاق گفته دود دیده شده در آسمان به دلیل انجام رزمایش نیروی دریایی سپاه پاسدارانه. با اینکه پیش از این در مورد رزمایش سپاه اطلاع رسانی نشده بود، اما جواد سپاهی در
در واکنش به این اتفاق گفته دود دیده شده در آسمان به دلیل انجام رزمایش نیروی دریایی سپاه پاسدارانه. که صدای انفجار هم هستشی ترمینال رو بیروه اما کوه پشت این کپچیست اومد پایین خداش دار میاد پایین برو کنار ماشین آتش نشانی برای خاموش کردن. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، فرماندار چابهار میگه که بخش از رزمایش نیروی دریایی سپاه پاسداران جای نگرانی نیست، ولی برای ایرانی‌ها آدم یاد اون ضرب مثل میفته که مارگزیده از ریسمان سیاه‌سفید هم میترسه. تازه اینی که میبینیم خیلی به نظر ترسناکتر از ریسمان سیاه‌سفید هست. همین 4 سال پیش بود که همین موقع ها اگر به یاد داشته باشید موشک‌های سپاه پاسداران هواپیمای اوکراینی رو ساقط کرد. چه هستش که اینقدر اتفاقات این چنینی خواسته و ناخواسته توسط سپاه رخ میده؟ درود. متاسفانه خیلی نمیتونیم تفکیک کنیم اتفاقاتی که به خاطر موشک‌های خود جمهوری اسلامی میفته یا درگیری‌هایی که پیش میاد. هواپیمای اوکراینی یکیشه که اونا خیلی محکم ایستادن. همین تازگی در استان گلستان در گرگان حمله که به یک پهپادی در شهر خورد، به یک خونه خورد، اونها گفتن که خب یک امتحانی بوده. قبلتر در تهران بارها این اتفاق افتاده. اینجا خیلی نمیشه مشخصه، اما در مورد همین موضوع چابهار احتمالش زیاده که موشک‌های خود سپاه بوده و یعنی خود جمهوری اسلامی باشه، خیلی مربوط به درگیری‌هاش نباشه، چون جمهوری اسلامی الان با فقط اسرائیل و آمریکا که اونها هم به پتروشیمی ها حمله نمی‌کنن. درگیری هایی که مثلا با جمهوری اسلامی داشته با اسرائیل یا با آمریکا در یه مواقعی عموما به سمت مکان‌های هسته‌ای یا اینجور شکلا بوده. اما این موضوع این بحث رو مطرح میکنه و بارها این موضوع رو دوباره زنده میکنه که قدرت موشکی جمهوری اسلامی چقدر با ادعای اونها مطابقت داره. ارجاع میدیم به حمله‌ای که اونها به پاسخ اون رژه در اهواز پیش اومد به داعش کردن، موشک‌هایی رو حمله پرتاب کردن. خب بعضی از اون موشک‌ها هم در ایران و هم در عراق خورد و چون موشک‌های جمهوری اسلامی قاعدتاً 2 مرحله‌ای و 3 مرحله‌ای هستند، از روی سوخت مایع میرن رو سوخت جامد و عموماً موشک‌هاشون با اینکه ادعای نقطه زنی میکنن موشک‌هایی هستند که هدف گیری میشود ولی هدایت نمیشود. اما ما دیدیم که خیلی از این موشک‌ها اومده و در یک جایی به خود اماکن دیگه خورده. مسئلهش اینه که جمهوری اسلامی در سیستم موشکی خودش اومده بنا رو گذاشته روی کمیت نه کیفیت، یعنی اومده زیاد تولید کرده از موشک‌های مختلف. مثلا موشک قدر 110 که بالستیکشونه خب زیاد داره، از این موشک بسیار تولید کرده، اما خب این موشک در رادار گریز نیست. مثلا همین امروز اسرائیل یه دونه چیزی رو درست کرده، پدافندی رو به عنوان اسپایدر. خب این حتی مهمتر از پیکانه، یعنی اون کارهایش رو از انجام نمیده. مرحله دوم اینه که محکی نخورده موشک‌های جمهوری اسلامی در واقع، چه موشک‌های آفندیش، چه موشک‌های پدافندیش، چه موشک‌هایی که مثلا باید دفاع بکنه از حریم هوایی جایی که میخواد. ما میدونیم که اونها باور 373 رو به سوریه فرستادن، خرمشهر رو که اونجا انجام بدن، باز این همه حملات شد، ریز پرنده ها شدن. از سوی دیگه اینه که خب قاعده این مانورها، یک نکته هم در مورد مانور باید بگم بعد از اینی که در مورد موشکی بود، خب مانورها برای چی برگزار میشه؟ به 2 دلیل.
یا دلیلش اینه که میخواهن یک هماهنگی درون گروهی داشته باشن که بخوان مثلا آماده یک موضوع بشن، که باز هم اینجا یکی از باگ‌های دفاع جمهوری اسلامی و سیستمشه، چون هر جاهای مختلفی برای خودشون کار میکنن، تسلیحات درست میکنن، حتی تجهیزات نظامی میسازن، وزارت دفاع، سپاه قدس، هر کدوم اینا. حالا یا اینها رو میخواهن با هم جمع بکنن یا میخوان موضوع بازدارندگی باشه، یه پیغامی بدن. موضوعی که مشکل اکثر مانورهای جمهوری اسلامی، خب شما اگر میخواید که یک دستاورد نظامی رو بیایید اعلام بکنید که ما یک دستاوردی داریم یا میخواهید یک بازدارندگی باشید، غالبا کشورها دعوت میکنن از متخصصها، از نمایندگان نظامی کشورها، وابستگان نظامی که بیان مثلا ببینن اونها رو انجام بدن. هنوز جمهوری اسلامی به واقع اونجوری نیومده که نشون بده که اگر میخواد پیام مثلا بازدارندگی بده، میگوید من موشک فراسود دارم، خب نیومده که باز بکنه. بله الان شاید خیلی ها میگن خب اگر جمهوری اسلامی اگر قوی نبود روسیه نمیومد ازش پهپاد بگیره. مسئله همون کمیته. مثلا پهپاد شاه 136 خب با یه موتور مثلا CG 105 رادار گریزیش هم اصلا مهم نیست، صداش هم از راه دور میاد، $1500 1500 تاشو مثلا میده به اونجا، 100 تاشو میزنه، 50 تاش میرزه. اینجاست که با جمهوری اسلامی تلاش خودش رو نشون میده که ادعاهای خودش نسبت به قدرتش، قدرت موشکیش، قدرت نظامیش در عمل در محک میره، به جای اینکه در این شرایط مثلا یک پیغام بازدارندگی بده، در مقابل اون یک پیغام ضعف میده و نشون میده اون چیزی که جمهوری اسلامی روش خیلی تکیه میکنه اتفاقا اونقدر هم قوی نیست. ممنونم از شما جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. قطر به اسرائیل پیشنهاد داده در صورت صدور مجوز برای خروج رهبران حماس از نوار غزه، حماس هم گروگان‌های اسرائیلی رو در چند مرحله آزاد کنه. به گزارش رسانه‌های اسرائیلی بر اساس این طرح نظامیان اسرائیلی باید نوار غزه رو ترک کنند، اما مقامات اسرائیلی بارها بر ادامه عملیات نظامی در غزه تا زمان نابودی حماس تاکید کردند. همزمان بنی گانتز عضو کابینه جنگ اسرائیل در این مورد گفته کشورش به معنای واقعی در حال از بین بردن زیرساخت‌های تروریستی و در حال حاضر مهمترین امر برای اسرائیل اینه که گروگان‌هاش رو بازگردونه. دستاوردهای ارتش اسرائیل در حال افزایش است، مقر به مقر. در بخش بزرگی از نوار غزه امروز حماس قدرت خود را از دست داده است. مؤسسات عمومی ویران شدند، خدمات آموزشی و پزشکی ارائه نمی‌دهند مگر از طریق سازمان‌های بین المللی. شهر غزه آدرس رسمی واقعی ندارد. اسرائیل بیشتر مناطق نوار غزه را به تسلط خود درآورده است و حالا در حال از بین بردن زیرساخت‌های توریستی هستیم که در نهایت منجر به غیر نظامی شدن کل نوار غزه خواهد شد. اما مهمترین چیز برای اسرائیل این است که گروگان‌ها بازگردانده شوند. این بر هر حرکت در نبرد ترجیحات دارد. سکای نیوز به نقل از یک منبع امنیتی میگه ایران پهپاد جدیدی برای استفاده روسیه در جنگ اوکراین ساخته و به نظر میرسه تهران در آستانه تحویل موشک بالستیک زمین به زمین به مسکو هم هست. بنا به این گزارش پهپادهای جدید شاهد 107 نامگذاری شده و از نوع انفجاریه و با فناوری ضبط و پخش همزمان ویدیو که در اون به کار رفته میتونه به شناسایی اهداف روی زمین در اوکراین به روسیه کمک کنه. سکای نیوز میگه تهران ممکنه در توافق به ارزش $2 میلیون تعدادی از این پهپادها رو در اختیار روسیه قرار بده. منبع امنیتی سکای نیوز گفته ایران و روسیه توافق تسلیحاتیشون رو تمدید کرده و مسکو قراره به زودی موشک‌های بالستیک زمین به زمین از تهران دریافت کنه. فرزین ندمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. چه می‌دونیم در مورد بالستیکی هم می‌پرسن ولی در مورد این پهپادهایی که گفته شده ایران جدیداً ساخته؟ خب به هر حال از ابتدا، از زمانی که این درون‌ها رو ایران به روسیه داد، صحبت موشک‌های بالستیک بود. همون زمان من خودم در مطلبی این هشدار رو دادم که احتمالاً روسیه دنبال خریدن موشک‌های بالستیک از ایران هم خواهد بود، به خاطر اینکه ذخایر موشک‌های اسکندر روسیه رو به پایان بود و امکان تولید به اندازه کافی با سرعت زیاد برای تامین تقاضای جنگ و روسا نداشتند و کاملا یک راه حل برای اونا منطقی به نظر می رسید که دنبال تامین موشک‌های بالستیک باشند و جمهوری اسلامی هم طبیعتاً به
پول خیلی نیاز داشت. موشک‌های سری فاتح 110 که موشک‌هایی هستن با سوخت جامد، جمع و جور و در عین حال با برد قابل توجه و دقت خوب، اینها میتونستن و میتونن انتخاب خیلی خوبی برای روس‌ها باشن و طبق گفته‌های مقامات اطلاعاتی غربی و همینطور بازدیدهایی که فرماندهان نظامی و مقامات دفاعی روسیه از ایران داشتن، این خانواده از موشک‌ها که خیلی به اصطلاح دایورس هست، یعنی موشک‌هایی هستن از کوچیک که برد حدود 70 کیلومتر 100 کیلومتر دارن تا انواعی که تا 1000 کیلومتر برد دارن این خانواده از موشک‌ها و همطور که عرض کردم دقت تا 10 متر میتونن داشته باشن. البته از نظر اطمینان پذیری ریلایبیلیتی موشک‌های ساخت ایران همیشه مسئله داشتن، نمونهش همین اتفاقات امروز چابهار هست، ولی از نظر دقت میتونن به روسیه کمک بکنن که تا اون بردی که حالا جمهوری اسلامی براشون تامین میکنه این موشک‌ها رو. من فکر میکنم در مراحل ابتدایی تا MTCR که 300 کیلومتر محدودیت گذاشته برای موشک‌های با کلاهک 500 کیلوگرمی، ممکنه در مرحله اول جمهوری اسلامی بیشتر از 300 کیلومتر موشک به روسیه نده، ولی همون هم برای روس‌ها کافیه که مراکز تجمع، مراکز فرماندهی کنترل، مراکز توپخانه و انبارهای مهمات رو در این برد با این موشک مورد حمله قرار بده و اگر موشک‌های مثل ذوالفقار بده به روسیه که 700 کیلومتر برد داشته باشن، یعنی تا نزدیک کیف رو هم میتونه این موشک‌ها بردش برسه. بهترین آزمایشگاه هم است برای جمهوری اسلامی، اینطور نیست روی زمین در یک جنگ واقعی تمام اینا رو میتونه آزمایش کنه. بله، جمهوری اسلامی چندین بار موشک‌ها رو در عراق و سوریه مورد استفاده قرار داده، علیه نیروهای کرد، علیه داعش و همینطور پایگاه الاسد، که ولی به صورت خیلی جدی چالش پدافند هوایی نداشتن این موشک‌ها و در کشور اوکراین که سیستم‌های پدافند هوایی مختلف غربی فعال هستن، این موشک‌ها میتونه بازخورد خیلی قابل توجهی به ایران بده. حرف موشک‌ها رو زدیم ولی می‌خواستم با پهپادها شروع کنیم. پهپاد شاهد 107 چه میدونیم در مورد اون و اینکه گفته شده که میتونه تصاویر رو هم مخابره کنه در حین حرکت؟ بله، البته اون عکسی که در اون گزارش اومده اون شاهد 107 نیست. شاهد 107 یک درون به نسبت ساده‌ای هست، شکل یک سیگاری هست که دو تا بال مستقیم داره و دو تا دم وی شکل داره، یعنی نوع بزرگ شده یه شاهد 101 هست. شاهد 101 که یه نمونهش همینجا در مرکز آژانس اطلاعات دفاعی آمریکا DIA به نمایش گذاشته شده. همینه که الان داریم می‌بینیم. خیر، اینا بمب‌های هدایت شونده‌ای هستن، اینا درون‌های آرش هستن که ارتش جمهوری اسلامی در اختیار داره و اونا هم قبل از اون هم بمب‌های هدایت شونده هستن، برد حدود 4-5 کیلومتر دارن که از درون‌های مثل شاهد 129 شلیک میشن. این مخابره تصویر آیا فناوری جدیدی برای پهپادهای جمهوری اسلامی به حساب میاد؟ برای انواع تهاجمی بله. شاهد 131 و شاهد 136 به خاطر اینکه این توانایی رو نداشتن نمیتونستن به هدف‌های به خصوص متحرک حمله بکنن، به اصطلاح لویترینگ میونیشن یا مهمات دیرپایشی یا پرسه‌زن، حالا ترجمه‌های مختلفی براش میشه، نبودن به خاطر اینکه دوربین نداشتن. صرفاً یک مختصات GPS رو به این میدادن، GPS گلوناس بیدو، ماهواره‌های چینی، روسی، آمریکایی، و اینها بر اساس اون مختصات به قول معروف آشیانه یابی می‌کردن، هومینگ می‌کردن، به اون هدف برخورد می‌کردن. حالا اگر اون هدف ثابت باشه، اگر متحرک باشه دیگه هیچ کارایی ندارن. ولی این نوع مهمات جدید که هم نوع شاهد 237 یا 238 هم ساخته شده که در حقیقت نوع دوربیندار همین شاهد 136 هست، با موتورهای جت، برد بیشتر، مصرف سوخت کمتر. حالا مصرف سوخت بحث نیست، شاید خیلی تفاوت نکنه، ولی برد بیشتری دارن و این توانایی دوربین داشتن در دماغه میتونه این فرصت رو به این درونا بده که به هدف متحرک مثلا یک کشتی در دریای سرخ حمله بکنن، یا اینکه در حین پرواز بتونن یک هدف رو عوض بکنن، به خاطر اینکه اون اپراتور میتونه ببینه که این داره به چه سمت، چه هدفی میره، اگه یه تانک، یه زره‌پوشه یا یک مرکز تجمع نیروه، این انتخاب هدف داره تا آخرین لحظه. یا اینکه به یک سری الگوریتم هایی
این کامپیوتر هدایت این درون داره که میتونه تشخیص بده یک تانک رو از یک کامیون و به سمت تانک هدایت بکنه. به قول معروف اون دوربین مادون قرمز تصویرسازش میتونه هم در شب و هم در روز هدف خودش رو در میان مثلا درخت‌ها پیدا بکنه و بهش برخورد بکنه. خیلی قابلیت زیادی میتونه به روسیه بده. البته روسیه این توانایی رو داره در انواع درونایی که صنایع خودش میسازن، ولی این میتونه برد خیلی بیشتری تامین بکنه و سر جنگی قوی‌تری، حدود 40 کیلومتر سر جنگی، با اون چیزی که روس‌ها الان دارن 3 کیلوگرم برد 40 کیلومتر با توجه در مقایسه با برد مثلا 700 800 کیلومتر و 40 کیلوگرم ماده منفجره خیلی تفاوت محسوسی. خیلی ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو با ما، و اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه هم مفصل‌تر در این باره صحبت می‌کنیم. به رغم آنکه چند روزی از اجرای حکم شلاق رویا حشمتی، شهروند 33 ساله ساکن تهران، به دلیل سرپیچی از حجاب اجباری میگذره، اما همچنان موج واکنش‌ها از سوی کاربران شبکه‌های اجتماعی، شخصیت‌ها و فعالان مدنی و سیاسی ادامه داره. شهین دخت ملاوردی، معاون زنان و خانواده دولت حسن روحانی، گفته این شلاق در واقع بر پیکر نیمه جان دین نواخته شده. حسن خمینی هم گفته اجرای این تعزیرات و پیامدهاش نه تنها بازدارندگی نداره که موجبات وهن دین رو هم فراهم میکنه. شماری از وکلای دادگستری هم در این باره واکنش نشون دادن. کامبیز نوروزی، حقوقدان، به ایلنا گفته شلاق به عنوان مجازات تعزیری در جامعه امروز کار درستی نیست. به گفته او این اقدام سرشار از خشونت و ایجاد انزجار میکنه. علی مجتهدزاده، دیگر وکیل دادگستری، هم گفته احکامی از این دست وهن دستگاه قضاست. مهدیه گلرو، فعال سیاسی از مالمو، با ماست. خانم گلرو، همونطور که به چند مورد اشاره کردم، فقط حقوقدانان و فعالان حقوق بشر نیستن، حتی بعضی از مقامات نزدیک به جمهوری اسلامی دست کم در دولت‌های قبلی هم دیگه صداشون در اومده. بله، کسانی که به هر حال بخشی از ساختار جمهوری اسلامی هستن و نگران دین هستن و نگران بقای حکومت هستن، توی همچین موقعیت‌های واکنش نشون میدن، به خاطر اینکه بر اساس هم مصاحبه‌ای که ملاوردی داشته توی بخش از مصاحبه میگه این کار باعث نمیشه کسی محجبه بشه، اما بر اساس اون چیزی که من دیدم در طی یک سال گذشته، این حرفی هستش که ملاوردی میزنه. بر اساس مشاهداتی که من داشتم در یک سال گذشته، بسیاری از کسانی که میشناختم چادرشون رو برداشتن به خاطر این رفتارهایی که حکومت داره به خاطر حجاب و زنان میکنه. این خودش نشون میده که در خود ساختار جمهوری اسلامی و کسانی که نزدیک به جمهوری اسلامی هستن، نه کسانی که منافع دارن، اون افراد تحت هر شرایطی هر کاری که حکومت بکنه رو همچنان تلاش میکنن برای اینکه به نظر کار موجهی بیاد. اما کسانی که دغدغه دین دارن، اینجا جایی هستش که اعتراض میکنن، برای اینکه میتونه این باعث بشه که نگاه جامعه به سیستم قضایی و نگاه کسانی که تا الان به هر حال حکم زندان، بسیاری از کسانی که اعتراض کردن به حجاب اجباری سالها هستش که زندان هستن یا احکام سنگینی رو گرفتن. رویا حشمتی هم در ابتدا حکم زندان میگیره و بعد تغییر میکنه به شلاق. اون حکم زندان معمولا توی افکار عمومی در مورد بسیاری از افراد اینه که خب یه کاری کرده، رفته زندان، فعال سیاسی بوده، اعتراضی کرده، و توی اون ساختار افکار عمومی اونقدر به نظر وحشیانه نمیاد، قرون وسطایی نمیاد که شلاق اینطور به نظر میاد. به خاطر اینه که ما بیشتر از هر زمان دیگه حتی در مقابل احکام سنگین هم اینطور واکنش عمومی رو نداشتیم که روزنامه‌های جمهوری اسلامی همونطوری که اشاره کردی، شرق و اعتماد هم بیان در موردش گزارش برن و در موردش بنویسن. این واکنشی که جامعه و افکار عمومی و حتی نزدیکان به حکومت دارن، به خاطر اینه که میتونه باعث خشم عمومی در جامعه بشه، یک نوع خشونتی که بیشتر از قبل نشون میده که قوانین مبتنی بر شریعت و قوانین مبتنی بر اسلام چقدر کاستی داره و چطور میتونه قرون وسطایی باشه و مثل دوره بردهداری یا قرون وسطا شلاق رو به عنوان یک روش تنبیهی در نظر بگیریم. ممنونم از شما. مهدی گلرو، فعال سیاسی از مالمو، با ما. بعد از بستری شدن لوید آستین وزیر دفاع آمریکا در بخش مراقبت‌های ویژه بیمارستان، انتقادها از پنتاگون به خاطر مخفی نگه داشتن سرطان پروستات آقای آستین بالا گرفته. بنا به گزارش‌ها آقای آستین حدود 20 روز پیش به خاطر سرطان پروستات جراحی شده. در 1 ژانویه به خاطر آنچه عوارض بعد از جراحی توصیف شده دوباره به بیمارستان برگشته و روز بعد تحت مراقبت‌های ویژه قرار گرفته. دیروز در حالی که پنتاگون تایید کرد آقای آستین هنوز در بیمارستان بستریه، جان کربی، سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید، به خبرنگاران گفت رئیس جمهوری بایدن از بستری شدن آقای آستین مطلع بوده، اما تا دیروز صبح نمیدونسته علت اصلی بستری شدن او سرطان پروستات بوده. He was not informed
رئیس جمهور تا روز جمعه گذشته از بستری شدن آقای آستین در بیمارستان مطلع نبود. او تا صبح امروز نمیدونست که علت اصلی بستری شدن سرطان پروستات بوده. هیچ کس در کاخ سفید تا صبح امروز از ابتلای آقای آستین به سرطان پروستات خبر نداشت و رئیس جمهور بلافاصله پس از اون که ما مطلع شدیم در جریان قرار گرفت. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. آقای معماریان، رسوایی بزرگ اینطور نیست چون وزیر حمل و نقل که نیستش، وزیر دفاع در کنار وزیر خارجه در این وضعیت فعلی جهان که بخش بزرگی از دنیا در حال جنگ و درگیری هست، خب خیلی مهم هست اینکه رئیس جمهور اینقدر بی اطلاع باشه از وضعیت وزیر دفاعش. رسواییه نه؟ به نظرم همینطور هست. علیرغم اینکه در بسیاری از کشورها ممکن استش که مسئله کوچیکی باشه، ولی بر اساس قانون آمریکا و پروتکل‌های داخلی وقتی که وزران نمیتونن که کارشون رو انجام بدن، باید حتما کنگره آمریکا و کاخ سفید مقامات امنیت ملی رو در جریان بذارن، به خصوص وزیر دفاع که بعد از رئیس جمهور آمریکا نفر دومی هستش که دستش روی اون یعنی کنترل سلاح اتمی داره، در سلسله مراتب نظامی نفر دوم هست، میتونن نیرو اعزام کنن، عملیات نظامی انجام بدن. بنابراین وقتی که وزیر دفاع نمیتونه کارش رو انجام بده، بس سریعا کنگره آمریکا در جریان بذاره، سریعا باید رئیس جمهور و تیم امنیت ملی آمریکا در جریان بذاره. و این ادعایی که آقای آستین کرده در خصوص این که به خاطر مسائل شخصی حفظ حریم خصوصی نمیخواستم این اطلاعات منتشر بشه، به نظر من اینجا صدق نمیکنه و واقعا یک خطای عجیب و غریبی هستش که یک چنین شخصی انجام داده و تیمشون رو انجام داده. و برای همین هستش که بسیاری از کسانی که منتقد این موضوع هستن، چه حالا دموکرات هستن چه جمهوری خواه هستن، بحثشون هستش که این نحوه برخورد با چنین موضوعی نشون دهنده پایین بودن کفایت همچین آدمی برای مدیریت چنین وزارتخونه‌ای هست. چقدر فکر میکنید که این رسوایی اگر اسمش رو بذاریم ممکنه وزیر دفاع آمریکا رو کله پا کنه؟ احتمالش از خودشون استفاده بکنن با توجه به اینکه علیرغم اینکه میگن بیماری خاصی نیستش یا عمل خاصی نبوده، بسیار پیچیده نبوده اینها، ولی کارشناسان پزشکی در رسانه‌های مختلف صحبت کردن، گفتن که این بیهوشی کامل انجام شده، بعدش هم یک مشکلی پیش اومده، برگشتن به بیمارستان چند روز موندن، هنوز خونه برنگشتن. بنابراین همینا نشون میده که مسئله جدی بوده. بنابراین ممکن استش که خود آقای آستین استفاده بکنه. اگر نکنه قطعا فشار روی دولت آقای بایدن زیاد خواهد بود که خودش داشته که از اول دوره کاری خودش که بالاترین استانداردهای بوروکراسی رو در مورد کارمندان کاخ سفید و کابینه خودش در نظر خواهد گرفت و حالا اگر قرار باشه که در خصوص یک همچین خطایی در واقع بخواد که اهمال بکنه یا لاپوشانی کنه، خب قطعا انتقادات زیادی رو متوجه خودش خواهد کرد. ملاحظه‌ای که اینجا وجود داره این هستش که آقای 10 ماه مونده به انتخابات و اینکه در شرایطی که جنگ اوکراین وجود داره، موضوع اسرائیل حماس وجود داره و بحران‌های دیگه، این که بخوان که یک تغییر در مدیریت بالاترین سطح مدیریت نظامی انجام بدن و حالا باید یک نفر معرفی کنن بره به سنا اونجا تایید بشه، برگرده با تیم وزارت دفاع بخواد هماهنگ بشه، اینها شاید برابر چنین ملاحظاتی ممکن استش که آقای بایدن نخواد که این کارو بکنه، ولی در مجموع به نظر فشار سیاسی زیادی وارد خواهد کرد و احتمال اینکه چه ایشون استفاده بکنه چه کاخ سفید بخواد که ایشون رو از کارش برکنار کنه به نظر من کم نیست. مشکل تصویر هم داره یا پروژکشن تصویر هم داره دولت آمریکا، اینطور نیست چه الان در مورد رویکردی که در مقابل حوثی‌ها دارن، چه در مورد بسیاری دیگر از بحران‌های منطقه‌ای، چه در خاورمیانه چه در دیگر نقاط جهان، و الان در مورد این عدم ارتباطات روزانه و دقیق بین وزیر دفاع و رئیس جمهور، چقدر به نظرتون میتونه از نظر سیاسی هزینه بر بشه برای دولت بایدن؟ قطعا براشون هزینه بردار خواهد بود، چون یه بخشی از موفقیت دولت آمریکا در حوزه نظامی همین هماهنگی و همین رابطه نزدیک با بخش سیاسی هستش و اینکه وزیر دفاع در بیمارستان باشه، حتی معاون خودش که به طور اتوماتیک وقتی که در سر کار نباشه عهدهدار مسئولیت میشه، به طور یعنی اولین نفری نباشه که متوجه چنین عملی میشه،
و در زمانی که در بیمارستان هست یک عملیات خیلی مهم در عراق انجام بشه که هفته پیش انجام شد که حالا میگن که این عملیات قبلا تایید شده بود، ولی در چنین شرایطی قرار باشه که وزیر دفاع هم بنابر هر دلیلی سر کار خودش نباشه و مطمئن نباشن سیاستمدارا یا کارمندان وزارت دفاع که این انتقال قدرت و این نحوه تصمیم گیری چجوری هستش و اینها به هر حال برای دولت میتونه هزینه‌اش زیاد باشه. بعد به هر حال ارتباط دشمنان زیادی در منطقه در جهان داره. این که چنین آشفتگی چنین بحثایی در وزارت دفاع است، خود همین مسئله میتونه که برای ایالات متحده هزینه داشته باشه. اصلا کلا پیرامون وزارت دفاع بخواد که بحث زیاد باشه، برای وزارت دفاع برای ایالات متحده به لحاظ امنیت ملی هزینه‌زا هست. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. هانتر بایدن در حالی که ساعتی پیش به همراه وکلاش در جلسه کنگره که به خاطر رسیدگی به سرپیچی او از احضاریه کنگره تشکیل شده بود حاضر شد، با مورد خطاب مستقیم قرار گرفتن از سوی نمایندگان جلسه را ترک کرد. وکلای آقای بایدن روز دوشنبه گفته بودند موکلشون حاضر به صورت عمومی شهادت بده و به همه پرسش‌های معقول نمایندگان پاسخ ارائه کنه. در صورتی که کنگره آمریکا به این نتیجه برسه که هانتر بایدن بی احترامی کرده، دادستانی میتونه پسر ارشد رئیس جمهوری آمریکا رو تحت پیگرد قضایی قرار بده. جیمز کومر، رئیس کمیته نظارت مجلس، این اقدام رو تحقیر کنگره خونده. کمیته نظارت مجلس احضاریه‌هایی برای هانتر بایدن برای شهادت در 13 دسامبر 2023 صادر کرد. در 13 دسامبر هانتر بایدن از این احضاریه‌ها پیروی نکرد. در عوض به محوطه کنگره آمد و بیانیه کوتاه و آماده شده ای را بدون پاسخ به هیچ سوالی از سوی رسانه‌ها قرائت کرد. تحقیقات ما شواهد قابل توجهی را نشان می‌دهد که رئیس جمهور بایدن از فعالیت‌های تحت نام بایدن اطلاع داشته، در اونها شرکت کرده و از اونها بهره مند شده. امتناع عمدی هانتر بایدن از پیروی از احضاریه‌های کمیته یک اقدام مجرمانه است. این به معنای تحقیر کنگره است و ارجاع به دفتر دادستانی برای پیگرد قانونی را طبق قانون ملزم میکنه. ما در مقابل هانتر بایدن به خاطر نام خانوادگیش رفتار خاصی نخواهیم داشت. همه آمریکایی‌ها باید در مقابل قانون باهاشان با طور مساوی برخورد بشه و این شامل بایدن ها هم میشه. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا، با مساق سمی، آقای هانتر بایدن بدون شک میدونه که دوستان زیادی الان در کنگره نداره، به خصوص در بین جمهوری خواهان. چقدر به نظرتون اقداماتش، چه نرفتن در جلسه که جمهوری خواهان میخواستن، چه حالا بیخبر رفتنش به جلسه امروز دهنکجی هست به کنگره آمریکا؟ با درود به شما و مردم عزیز ایران. بله، ببینید آقای هانتر بایدن با یک نگاه به مسائل و مصائبی که کاخ سفید داره رفتار میکنه و یک نگاه هم اونگونه که کاخ سفید اعلام میکنه ایشون یک سیتیزن معمولی امریکاست و اقداماتی که در زمینه احضاریه یا عدم احضار ایشون به کنگره هست به کاخ سفید ربطی نداره. ولی ما میدونیم که خیلی ربط داره، برای اینکه دموکرات ها میخوان که اون اکثریت دموکرات هایی رو که علاقمند به آقای بایدن هستن و به ایشون باید رأی بدن که مجددا رئیس جمهور بشه رو میخوان هنوز پابرجا نگه دارن. پس باید اقداماتی بکنن که بگن حداقل ما در مقابل جمهوری خواهان در مجلس نمایندگان یک، کم نمیاریم و دو، چیزی برای پنهان کردن نداریم. جمهوری خواهان هم از طرف دیگر به خاطر اون وعده وعیدهایی که پیش از انتخابات سال 2022 به مردم داده بودند که ما سرسختانه مقابل تعرضات احتمالی دولت و یا پسر رئیس جمهور امریکا ایستادگی خواهیم کرد، الان مجبورن که این روند رو هم جلو ببرن. البته خود جمهوری خواهان هم به برخی از خبرنگاران گفتن، البته در محافل خصوصی، که ما میدونیم که شواهد زیاد و کافی برای محکوم کردن نداریم، ولی به خاطر اینی که این قول رو به مردم دادیم مجبوریم که این روند رو جلو ببریم. اما حضور امروز آقای هانتر بایدن در حقیقت یکی شمات کردن جمهوری خواهان بود که میگفت اگر شما فکر میکنید من چیزی برای پنهان کردن دارم، ندارم، اینجا حی و حاضر هستم. اما از طرف دیگر هم روند اصولی کمیته بررسی روابط رو زیر سوال برده، برای اینکه یک حالت دهنکجی بوده که گفته من نیازی به دعوت یا عدم دعوت شما ندارم، اون موقعی که خودم صلاح بدونم میام اینجا حضور پیدا میکنم.
چقدر فکر میکنید که میتونه به خصوص در سال انتخابات برای رئیس جمهوری آمریکا هزینه بر باشه؟ چون یکی از تعداد زیادی از اتهاماتی که متوجه آقای هانتر بایدن میکنن اینه که از موقعیت پدرش به خصوص در زمانی که معاون رئیس جمهوری آمریکا بوده سوء استفاده کرده. ببینید حتی اون روندی که این کار رو جلو ببره باعث پیش آمدن شک و شبهه در دل رای دهندگان خواهد شد و همین این ممکنه که این مسئله رو برای آقای بایدن بغرنج‌تر بکنه. ما می‌بینیم در نظرخواهی هم دیدیم که آقای بایدن اونچنان دست برتری رو نداره و اگر که هر تیکه از خانواده یا هر بخشی از چیزهایی که به ایشون برمیخوره یه مقداری از آرا رو کم بکنه یا حداقل مردم رو به رفتن به پای صندوق‌های رای تشویق نکنه، به خصوص دموکرات‌ها رو، اون براش مسئله ساز خواهد شد. پس ما می‌بینیم که این یک مسئله است که علی‌رغم اینکه کاخ سفید اعلام می‌کنه به ما هیچ ربطی نداره، خیلی ربط داره و خیلی هم در این مورد نگرانی وجود داره، اما جمهوری خواهان هم از طرف دیگر می‌دونن که زیاد سر این مسئله نمیتونن پافشاری بکنن چون تعداد اکثریتی که دارن و در حال حاضر فقط یک رأی هست. ولی بهشون کمک میکنه دیگه آقای سمی، اینطور نیست؟ یعنی تعداد بحران‌هایی که الان دولت آقای بایدن داره از نظر سنجی‌ها بگیرید که او رو پایین‌تر نشون میدن، خیلی از نظر سنجی‌ها در مقایسه با مثلا آقای ترامپ، تا این بحران خاورمیانه بگیرید، تا الان بحرانی که با وزیر دفاعش داره، تا رسوایی پسرش، همه اینها کوچک کوچک میدونم ممکنه باشن ولی به جمهوری خواهان کمک میکنن، نه؟ دقیقاً قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا شود و به خاطر همونم هست که عرض میکنم دولت آقای بایدن باید یه جوری بتونه این مسائل و مصائب رو دور و برش رو بگیره. حالا در مورد وزیر دفاع ما میگیم که اون یک مسئله شخصی بوده، ولی مسئله شخصی هم وقتی که به یک فرد عضو شورای امنیت ملی برمیخوره چطور امکان داره که رئیس جمهور با خبر نبوده باشه؟ همین گونه هست که چطور امکان داره یک فرد رئیس جمهور از داد و ستدهای پسرش با کشورهای خارجی بیخبر بوده باشه. این هست که جمهوری خواهان رو ترغیب میکنه، ولی جمهوری خواهان در طول تاریخشون نشون دادن که علی‌رغم اینکه دست بالا رو دارن استراتژی درست رو به کار نمیبرن که بتونن ازش نتیجه بگیرن، میرن دنبال یک چیزهایی که فقط ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. اجازه بدید برنامه رو با تصاویری زنده از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به پایان برسیم که قراره در شورای امنیت جلسه تا دقایق دیگه بررسی بشه برای وضعیت امنیت جهانی، از جمله وضعیت کشتیرانی تجاری در دریای سرخ و نقشی که حوثی‌ها دارن بازی میکنن و همینطور بحران اوکراین.